فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اما جناب مولانا برادر عزیزمون گفتن که ما در نوجوانی 2-3 سالی رو از احکام روزه بیخبر بودیم و روزه نگرفتیم و الان ایشون فرمودن که من عذاب وجدان دارم و ناراحتم از این جریان اون 2-3 سالی که قضا شده، چیکار باید بکنم؟ انسانی رو که در گذشته موفق نبوده که پایبند دستورات شرعی باشه، به هر صورت گناهی بوده که ایشون انجام دادند و گذشته و یک عبادتی بوده مختص آن زمان که ایشون نتونسته که در اون زمان به هر علتی اون عبادت رو انجام بدن. نظر عموم فقها و مذاهب اهل سنت و الجماعت در این زمینه این است که ایشون روزه رو تا اندازه‌ای که میتونند و گمان میکنند که تعداد روزه هایی که روزهشون خورده بودند به اون اندازه در واقع باید روزه بگیرن تا اینکه خیالشون راحت باشه من به تعداد اون روزه ها من روزه گرفتم، قضایی اون روزه ها رو به جا بیاره. این نظر عموم فقهای اهل سنت و الجماعت است. منتها از میان فقهای اهل سنت و الجماعت این رو هم داریم که برخی از فقها این نظر رو دارند که کسانی که یک عبادت موقت به وقت را که وقتش تعیین شده، مانند نماز رو، مانند روزه رو در عمدن ترک کرده باشه، اون چیزی رو که عمدن ترک کرده قضایی هم در واقع ندارد، گناه بزرگی رو انجام داده و همین اندازه که توبه بکند کفایت میکند. مثلا خوندن نمازهای قضایی در واقع لازم نیست، سالهای گذشته که انسان نمازها رو نخونده بوده، پایبند نماز نبوده. اما همون گونه که من قبلا عرض کردم برخی از فقها تفاوتی رو قائل شدن در میان نماز و در میان روزه و اینو قیاس کردن مثلا بر خانم ها. زمانی که یک خانمی در حالت عادت ماهیانه هست بعد از این که پاک میشوند نمازش قضایی نداره به خاطر اینکه تعدادش زیاده، اما روزهاش قضایی دارن. این حکم هم قیاس کردن بر این مسئله، گفتن که تا حد توان باید روزهای گذشته رو قضایی بیاره. اما برخی از علما این نظر رو هم دارند که کفایت میکنه همین که ایشان توبه کردند، استغفار بکنند و از این به بعد سعی بکنند که به جای روزهای قضایی که اون روزهای گذشته بوده حداقل روزهای نفلی رو انجام بدن. یعنی میفهمید ایشون قضایی به جا بیارن. بله، اولاتر و بهتر اینه که ایشون همون قضایی رو که بر عهدهشون بوده که از این خلاف خارج بشیم اونها رو انجام بده. و اگر میخواند که رأی برخی دیگر از علما رو بگن، این علمای دیگر هم نظرشون این است که حداقل برای قضای مافات و برای جبران مافات باید روزهای نفلی رو از جنس همون عبادت انجام بده. نمازهایی رو مثلا قبلا نخونده بوده، الان از نظر یک فتوا نمیدیم ما که باید تمام نمازهای عمر خودش رو قضایی بیاره، اما جایگزینش رو باید داشته باشه. حداقل این است که امروزه تعداد این نمازهای نفلیش مقدار بیشتر باشه تا یک نوع جبرانی باشه. نمازهای گذشته در واقع ادا نمیشن اما یک نوع جبرانی در واقع خواهد شد.